اینو شاید شما هم دیده باشین که تمرکزتون برای کار کردن، کار فکری کردن کم شده. یعنی تواناییتون برای کار عمیق کم شده. میشینید مثلا میخواید روی یه چیزی تمرکز کنید، فکر کنید، ولی حواستون زود پرت میشه. این مشکلیه که من داشتم از چند سال پیش متوجه شدم و دنبال این مطلب گشتم که ببینم چیکار باید بکنم. کتاب خوندم، چند تا براش یکی از کتابایی که خوندم و خیلی کمکم کرد کتاب دیپ ورک بود. کتاب دیپ ورک از آقای کال نیوپورت. کتاب رو در پادکست بی پلاس معرفی کردیم، خلاصش رو اونجا گفتیم، بعداً هم درباره‌اش صحبت کردیم. اینجا میخوام چند تا چیزی رو که از اون کتاب یاد گرفتم توضیح بدم. من علی بندری هستم و این کانال یوتیوب بی پلاس. اگر من به شما بگم که برای اینکه یه کار با ارزشی بکنیم، برای اینکه یه ارزشی تولید کنیم، لازمه که بشینیم حواسمون رو جمع کار کنیم و متمرکز کار کنیم، فکرمون رو به کار بندازیم، کار کنیم، کار عمیق کنیم. احتمالا خیلی حرف عجیبی نزدم، حرف بدیهی زدم دیگه. درسته؟ حرف باید بدیهی باشه ولی نیست. چرا میگم نیست؟ نشانش چیه که نیست؟ نشانش اینه که تو شرکت‌های ما که نگاه کنید، چه توی معماری شرکت، تو چیدمان فضاهای کاریمون، چه تو انتظاراتی که ما از همکارانمون داریم، از رئیسمون داریم، از همتیمیامون داریم، از مرئوسمون داریم، از مشتریمون داریم، کارفرمامون داریم، اینا انگار واقعا انتظار این که بشینی کار عمیق بکنی از کسی نداریم. برعکس انتظاری که داریم اینه که همیشه در دسترس باشی. ایمیلمو چرا جواب ندادی؟ چرا پیغام دادم یه ساعته هیچکی جواب نمیده؟ مگه نیستین؟ مگه ایمیلتون باز نیست؟ مگه اسلک رو مثلا بستین؟ انتظاری که از هم داریم انگار در دسترس بودن همیشه برای جواب دادن در یک ساعت، در حالی که در سطح دیگه واقعا دوست داریم که همکارمون آدمی باشه که میشینه، تمرکز میکنه، کار عمیق میکنه، مثلا یک راه حلی بده، یک چیزی خلق کنه. اینا با هم دیگه نمیخونه و این نشون میده که ما با اینکه در اعماق وجودمون میدونیم که احتیاج داریم به کار فکری، کار عمیق، کار با تمرکز، ولی شرایط اون کار رو داریم واسه خودمون و واسه همدیگه فراهم نمی‌کنیم. امتحانش هم راحت واقعا. شما همین الان فکر کنید آخرین باری که نشستید و بدون مزاحمت و حواس پرتی متمرکز روی یه چیزی کار کردین کی بوده؟ آخرین باری که نشستید و متمرکز شدید روی چیزی برای اینکه چیزی یاد بگیرید، 1 ساعت 2 ساعت تونستید متمرکز یاد بگیرید کی بوده؟ اگه آخرین بار دیروز بوده یا پریروز بوده، یا اگر جوابتون اینه که من همیشه این کارو میکنم، اصلا داری درباره چی حرف میزنی، اولا که واقعا خیلی خیلی خوش به حالتون، و ثانیاً که اصلا وقتتون رو اینجا تلف نکنین. من چیزی ندارم به شما بگم، اصلا این کلاً این موضوعات کار عمیق و اینا چیزی برای اضافه کردن به شما نداره. ما باید از شما یاد بگیریم. این حرفا به درد منی میخوره و کسایی مثل من میخوره که با این مسئله مشکل دارن و بجز این که مشکل دارن میدونن راه حل این مشکل هم این نیست که بگیم از فردا میخوام عمیق کار کنم، از شنبه دیگه میخوام متمرکز کار کنم. این نیست. به خاطر اینکه ما واقعا داریم با یک سیستم مبارزه میکنیم. پنجه انداختیم تو پنجه یک سیستم قوی، یک سری آدم باهوش، و گفتیم جامعه کاری، فضای کاری که برای این کار طراحی نشده. ما داریم میگیم خیر سیستم و خیر شرکت ما و همکارای ما همه در اینه که ما بتونیم اونطوری کار کنیم. اگه اونا نمیفهمن و شرایطش رو برامون فراهم نمیکنن، خودمون که میفهمیم که ما برای خودمون باید شرایط فراهم کنیم. ما باید با اون سیستم مبارزه کنیم و امکانش رو به خودمون بدیم که بتونیم اونطوری کار کنیم. چرا؟ به خاطر اینکه بجز اینکه برای شرکتمون خوبه، برای آینده کاری شرکت، محصولی که شرکت میخواد بده، ارزشی که شرکت میخواد خلق کنه خوبه، در مرحله قبل از اون برای خودمون خوبه. ما اول مسئول خودمونیم و در اون مسئولیتی که برای خودمون داریم یه چیزی هم که مهمه اینه که من یک طوری کار کنم که بتونم در کارم بدرخشم، بتونم اون قدری که دوست دارم ارزش تولید کنم در کارم، بتونم بهتر بشم، بتونم چیز بهتر یاد بگیرم. و ابزار این کار، یکی از ابزار ضروری این کار اینه که توانایی تمرکزمون رو به دست بیاریم، دوباره به دست بیاریم. توانایی رو از دست دادیم. ما رفتیم مدرسه، درس خوندیم، یه چیزایی یاد گرفتیم، پس یه زمانی میتونستیم خوب چیز یاد بگیریم، حتما میتونستیم تمرکز کنیم که میتونستیم خوب چیز یاد بگیریم. اینو از دست دادیم، اینو باید دوباره به دست بیاریم، اینو باید بازیابی کنیم و این احتیاج داره به تمرین، احتیاج داره به یک
طرز فکر، به یک چارچوب فکری، احتیاج داره به این که یه استراتژیایی داشته باشیم، بدونیم که به صورت کلی اینطوری می‌خوایم این مسئله رو حل کنیم و احتیاج داره به این که تکنیک‌های مشخصی رو تمرین کنیم، انتخاب کنیم، بگیم این تکنیک با شرایط من، با امکانات من، با شخصیت من، با کار من میخونه، به درد من میخوره، من با اینا میتونم کار کنم. و بعد احتیاج داریم به تمرین و مداومت و تمرین و مداومت. درباره چارچوب فکریش بعداً صحبت میکنیم توی ویدیوهای دیگه. توی کتاب ذهن حواس جمع درباره چارچوب فکری این قصه صحبت کردیم، توی بخشی از کتاب دیپ ورک هم صحبت کردیم، ولی عمیق‌ترش رو کتاب ذهن حواس جمع گفته بود، Indistractable. کتاب دیپ ورک ولی که کتاب خیلی خوبیه از این نظر و به من خیلی کمک کرده، 2 تا بخش داره. یه بخش اولش داره میگه که چرا اصلا کار عمیق لازم داریم. میگه مثلا برای اینکه در کار بدرخشیم و چی کار عمیق لازم داریم. من اینجا درباره اونش نمیخوام صحبت کنم. اینجا میخوام برم سراغ بخش دوم کتاب که میخواد استراتژیای تقویت این مهارت رو بهمون بده. در نگاه کلی هم میگه 2 جور استراتژی داریم. برای اینکه مهارت کار عمیق رو در خودمون ایجاد کنیم و پرورش بدیم 2 استراتژی کلی داریم. یکیش رادیکال تره و اینه که کار کم عمق رو، کار سطحی رو یا حذفش کنیم کلاً یا اینکه بسیار بسیار کمش کنیم. کار کم عمق و سطحی چیه؟ ایمیل زدن، چت کردن، جلسه رفتن، همه این مکالمات کاریه. اینها رو خیلی کمش کنیم. خیلی خیلی کم، یا واقعا ببریم یا خیلی کمش کنیم و در نتیجه همه وقتی رو که داریم بگذاریم روی کار عمیق، کار فکری و کار با تمرکز بالا. این به درد من نمیخوره راستش. اولا که اصلا جایی که شما با یه تیمایی کار میکنی و با کسانی باید در ارتباط باشی نمیشه اینطوری کار کرد. به جز اینکه مسئولانه نیست، اصلا پذیرفته هم نیست، به خاطر اینکه خب بقیه چی کار کنن. اصلا کار یه بخشیش از همین صحبت کردن ها پیش میره، لازمه یه کار این ارتباط داشتن با دیگران. بعضی از کارها شاید میشه، بعضی از کارهای تحقیقاتی فردی، نوشتن و اینا شاید بشه، ولی برای کارهای من میدونم که اینطوری نمیشه. پس این استراتژی به درد من نمیخوره. اون استراتژی که واسه من کار میکنه چیه؟ اینه که میگه که زمان کاریمون رو تقسیم کنیم به 2 قسمت. بخشی که توش کار عمیق میکنیم و بخشی که توش کارهای کم عمق میکنیم، کارهای سطحی میکنیم. کار سطحی مثل ایمیل و جلسه و صحبت کردن با دیگران و اینجور کارا. در واقع بیایم اون بخشی رو که میخوایم توش کار عمیق کنیم از بقیه روزمون جدا کنیم یا از بقیه هفتمون جدا کنیم. بگیم چهارشنبه ها روزاییه، پنجشنبه ها روزاییه که مثلا من اگه هر روز میرم شرکت در دوران قبل از کرونا، چهارشنبه ها رو میمونم خونه چون میخوام متمرکز روی این چیزا کار کنم، ایمیلم هم اصلا باز نمیکنم. چهارشنبه ها روزاییه که من میشینم برای کار فکری کردن اینطوری. یا اینکه من وسط روز این ساعتا رو، این 2 ساعت رو، یا اینکه اگه وسط روز نمیشه من صبح زودتر میام و هر روز صبح 2 ساعت من متمرکز کار میکنم بدون اینکه اصلا کسی باشه که بخواد مزاحمم بشه، هیچکی نیست اون موقع تو دفتر. یا هر روز بعد از ظهر غروب من 2 ساعت وقت دارم که میشینم متمرکز روی خوندن یا نوشتن یا طراحی کردن یه چیزی کار میکنم بدون مزاحمت. من اینا رو واقعا دونه دونه‌ش رو امتحان کردم در مقاطع مختلف کاریم. هر کدومش رو به یک شکلی در یه جای امتحان کردم. در هر مقطعی از زندگی و هر شرایط کاری هم یک کدوم از اینا ممکنه به کار آدم بیاد. ولی چیزی که فهمیدم خیلی مهمه، فارغ از این که کدوم یکی از این شکلای توزیع زمانی رو استفاده میکنم، چیزی که فهمیدم خیلی مهمه اینه که یک الگویی، یک آهنگی برای این برنامه ریزی پیدا کنم. یعنی شلخته نباشه بگم که حالا هر وقت 2 ساعت وقت پیدا کردم میشینم کار عمیق میکنم. اینطوری کار من پیش نمیره. من باید بدونم مثلا من 1 شنبه ها و 3 شنبه ها و 5 شنبه هاست که 2 ساعت آخر روز، آخر شب میشینم یک کار عمیق اینطوری میکنم. الان مثلا من تو برنامه‌ام اینو دارم، میشینم یک کار نوشتنی میکنم. کار نوشتنم درباره نکاتی که از کتابای گذشته بی پلاس یاد گرفتم رو کی انجام میدم؟ این 3 روز 2 ساعت آخر شب، اون موقع بدون هیچ مزاحمتی مطلق فقط روی این کار میکنم. بسیارم کار لذت بخشی، کار مؤثری هم هست. نمیگم کار پربازدهیه واقعا، چون لزوما کار پربازدهی نیست. ممکنه که از اون 2 ساعت کار واقعا خروجی در نیاد،
ممکنه در نیاد و دنبال خروجی هم نیستم، دنبال اندازه‌گیری کیفیتش اونجا برای من اینطوری نیست. اندازه‌گیری کیفیتش با اینه که بدونم که 2 ساعت رو تونستم بدون مزاحمت روی اون چیزی که میخوام کار کنم، ایده پرورش بدم. و نکته دیگه به جز این که الگو و آهنگی داشته باشه اینه که باید توش ممارست داشته باشم، باید بتونم اینو تکرار کنم و تمرین کنم. قبلا هم اینو تشبیه کردیم به ماهیچه، واقعا مثل ورزشه و واقعا مثل ماهیچه ساختنه. ممکنه شما یه روز بیای یه زوری بزنی یه بار سنگینی رو بلند کنی، ولی از این واقعا چیزی گیرت نمیاد. وقتی چیزی گیرت میاد که مدام هر یه روز در میون این وزنه رو بزنی، اون موقع است که داری واقعا یه ماهیچه‌ای میسازی که پس فردا میتونی روش حساب کنی. من برام قطعی شده که من باید یه زنجیره‌ای ببینم. اگه این برنامه‌م اینطوریه که من میخوام هفته‌ای 3 شب این کارو بکنم، باید این زنجیره جلو چشم باشه که 2 هفته پشت سر هم تونستی این کارو بکنی، آفرین. 3 هفته پشت سر هم تونستی این کارو بکنی، آفرین. این زنجیره رو ببینم 4 هفته کردی، دمت گرم. بعد 5 هفته پنجم نشد، زنجیر پاره شد، اشکال نداره، دوباره از اول برسون به اون 5 هفته و سعی کن رکوردتو این دفعه بهتر کنی. 6 هفته پشت سر هم بتونی الگوت رو رعایت کنی، اون زنجیرتو حفظ کنی. وقتی که اینا رو رعایت کنم، این اصول رو در تکنیکام رعایت کنم، اون استراتژی دوم که بخش کردن زمان کاریه، برای اینکه مهارت کار عمیق رو در خودم ببرم بالا، امکان تمرکز رو در خودم ببرم بالا، برای من جواب داده. پس حرف این شد که این چیزا بخشنامه‌ای نیست. کار عمیق کردن یه تصمیم کبرایی نیست که بگیم از شنبه میخوام بکنم، بعد اگه شنبه کردیم یک شنبه نکردیم بگیم دیگه نشد. اینطوری نیست. یه چارچوب فکری اولیه‌ای لازم داره که قانع بشیم که میخوایم این کارو بکنیم. به قول جاناتان هایت، فیل وجودمون قانع بشه که باید این کارو بکنیم، این کار برامون خوبه. بعدش هم احتیاج داریم به اینکه استراتژیمون رو پیدا کنیم، تکنیکایی رو که میخوایم استفاده کنیم انتخاب کنیم و بعد تکرار. درباره این تکنیک ها و مهارت عمیق تر کار کردن، متمرکز کار کردن، بازم در بی پلاس صحبت کردیم و صحبت میکنیم. ویدیوهایی که اینجا لینک شده رو ببینین. بازم توی این کانال در مورد این ماجرا صحبت خواهیم کرد.